خوش آمدین دوستای عزیز. در این ویدیو براتون نشان میدم که چه رقم میتونین یک تودو اپلیکیشن در فلاتر بسازین. خب بیاین ببینیم که این اپلیکیشن چه رقم کار میکنه و بعدش براتون تشریح میکنم که چه رقم میتونیم این از صفر بسازیم. خب در اپلیکیشن داریم قسمی که میبینین ما یک تکست فیلد داریم به نام enter a task و که ما میتونیم تاسک اد کنیم به نام eating ادش میکنیم و sleeping ادش میکنیم. این تاسک که اد میشه تاسک ما میتونیم مارک از کامپلیت کنیم که بالای تاسک خط کشیده میشه یعنی کامپلیت شد و همچنین میتونیم مارک از انکامپلیت کنیم که همون خط ازش ریموو میشه. و دیگه آپشن داریم به نام دیلیت که ما میتونیم تاسک دیلیت کنیم. اگرچه اپلیکیشن بسیار ساده است اما باز هم مطمئن باشین که در این ویدیو بسیار چیزهایی را یاد میگیرین که در ویدیوهای قبلی براتون تشریح نکرده بودم و این اولی ویدیویی است که ما یک پروژه کوچک شروع کردیم و بعد از این ما پروژکت های دیگر هم مد نظر میگیریم و استفاده پروژکت های کلان کار میکنیم و تا فی الحال ما فقط دیدیم که چه رقم میتونیم بعضی ویدجت ها را جداگانه استفاده کنیم، مثل تکست فیلد جداگانه یک ویدیو دیدیم، چک باکس جداگانه یک ویدیو دیدیم و هیچ وقت ندیدیم که چه رقم میتونیم تمامش یک جای در یک اپلیکیشن استفاده کنیم. در این اپلیکیشن بعضی ویدجت ها را ما یک جای استفاده میکنیم و بعد از دیدن از این ویدیو شما یک ایده میگیرین که چه رقم میتونیم چندین ویدجت ها را یک جا استفاده کنیم و از روی یک اپلیکیشن بسازیم. چون که در آینده زمانی که ما اپلیکیشن های بزرگ میسازیم در یک صفحه ما بیش از صدها ویدجت استفاده میشه و شما باید بفهمین که چه رقم ویدجت های مختلف با هم دیگر بسازین با هم. و اگر این اولین ویدیویی است که میبینین در این چنل، ما براتون ریکامند میکنم که ویدیوهای قبلی که در پلیلیست فلاتر توتوریال داری در این چنل کدینگ داری از اون همچنان ببینین. بسیار براتون کمک میکنه که بیسیک فلاتر یاد بگیرین و بعدش بیاین در این ویدیو که هیچ براتون مشکل پیش نشه. اگر باز هم کدام مشکل براتون پیش میشه فقط کامنت کنین، ما براتون ریپلای میدم و بیان که ببینیم چه رقم این اپلیکیشن بسازیم. خب بیان که یک پروژه جدید به خاطر تودو اپلیکیشن ما بسازیم. به خاطر میریم در فولدر پروژکتس، ما اینجا بک میزنیم در فلاتر پروژکتس، در قسمت نوشته میکنیم cmd و تایپ میکنیم فلاتر create todo underscore project، انترش میکنیم. خب پروژکت ما ساخته شد. حالا ایره کلوز میکنیم و ایره همچنان میریم open folder. در قسمت میبینیم todo application todo project، ایره select folder میکنیم و میریم در left folder در main.dart. قسمت ای کدای ما را remove میکنیم و یک stateful widget میسازیم به نام todo app و اینجا همچنان ایره پاس میکنیم و در قسمت همچنان قسمی که قبلا براتون تشریح کردیم material app نوشته میکنیم material app. این به خاطر تیم ماست و همیشه پاس میکنیم اپلیکیشن. خب در اینجا اولین چیزی که جور میکنیم یک کنترلر با تکست فیلد ما جور میکنیم. قسمی که شما دیدین یک تکست فیلد داریم که میتونیم یک تاسک اد کنیم. به خاطر باید یک کنترلر باشه، تکست ادیتینگ کنترلر. بعدش یک لیست اف مپ جور میکنیم که امی تاسک های ما را درش استور کنیم. به خاطر نوشته میکنیم لیست map of string dynamic. خب بر ما یک لیست جور میکنه که داخلش ما میتونیم استور کنیم مپ و استراکچر از این مپ قسمی است که ما string از کی برش پاس میکنیم و dynamic هر ولیوی که بخوایم integer یا string از a value برش پاس میکنیم. و در پایین باید همچنان متد های خود جور کنیم. متد اول ما از add task. به خاطر اد کردن یک تاسک جدید در لیست ما اول ما چک میکنیم که کنترلر دیتا داره یا نه. .text.trim .is empty. اگه این خالی می باشه ما فقط ریتورن میکنیم. در غیر از او set state to do list .add to do list ما مپ میگیره به خاطر ای قوس برش میتیم و کیش نوشته میکنیم title و valueش پاس میکنیم controller .text.trim کاما میتیم valuey دومش پاس میکنیم completed false و بعدش همچنان کنترلر میگیریم کلیر میکنیم. خب هر زمانی که ما این متد کال میکنیم اول چک میکنیم که کنترلر تکست داره یا نه. اگر نداشت ریتورن میکنیم، هیچ چیز نمیشه. و اگر این کنترلر ما تکست میداشته باشه او را میگیریم در تو دو لیست اد میکنیم و تو دو لیست شکل مپینگ قبول میکنه. به خاطر یکی پاس کردیم به نام تایتل که تایتلش از امی تکستی که از کنترلر میاد و کی دومش از کمپلیتد، مطلبش این است که آیا کمپلیت شده یا نه. او را با دیفالت فالس پاس میکنیم و ما یک متد دیگه میسازیم که بتونیم چک کنیم که آیا امی تاسک کمپلیت شده یا نه. به خاطر زمانی که ما تاسک کمپلیت میکنیم فقط امی فالس به ترو تبدیل میکنیم. خب بیان که در پایین متد را که به خاطر کمپلیت از او را جور کنیم نوشته میکنیم فایل toggle false complete و در پارامیتر از یک انتیجر اندکس میگیریم که بفهمیم کدام ایتم ما از لیست کمپلیت شده و set state میکنیم. اینجا نوشته میکنیم to do list of index و کیه که completed است مساوی به امی چیز کو
و سیمیکولن میتیم. فقط اینجا یک علامه اکسکلمیشن مارک میتیم که در پروگرامینگ نات منامیته. چیزی که ولیو ازی است برعکس از اون میکنه. اگه این فالس باشه ترو میکنه، اگه ترو باشه فالس میکنه. بعدش یک متد دیگه میسازیم به نام delete task. اینجا همچنان یک اینتیجر میگیریم ایندکس و set state میکنیم to do list dot remove ایندکس برش پس میکنیم. هر آیتمی که در این ایندکس باشه او را ریموو میکنه. بعدش یک snack بار نشان میدیم scaffold. خب این شد از سه متد ما add task, toggle complete و delete task. حالا در قسمت پایین میریم و دیزاین ما را جور میکنیم. اول میسازیم یک scaffold. داخل از این اپ بار میتیم، تایتلش نشته میکنیم text to do application. بعدش داریم body. داخل body از یک کالم میتیم و children و داخل کالم ما یک رو جور میکنیم اول و داخل رو یک text field میتیم. کنترلرش پاس میکنیم، کنترلر که در بالا جور کردیم، کاما میتیم، decoration input decoration hint تکستش تایپ میکنیم، enter task false. border میتیم، outline و بعد از text field یک sized box میسازیم. به خاطر وید دادیم که ما در داخل رو هستیم و رو آیتم های ما را به شکل هوریزونتال از چپ به راست لیست میکنه. و به خاطر در یک elevated button هم میتیم، elevated button on press و چایلدش نشته میکنیم تکست. خب این را اگر سیو میکنیم و اپلیکیشن ما را یک بار رن کنیم که چه رقم معلوم میشه. خب قسمی که میبینین فقط اپ بار ما را بر ما نشان میده و این قسمت بر ما نشان نمیده و ما ایرور گرفتیم has size و بعضی ایرور های دیگه. بیایم که فیکس کنیم. اینجا فقط هم تکست فیلد ما را با یک ویجت به نام expanded رپش میکنیم و سیو میکنیم. و این به خاطر است که در یک رو ما اسپیس زیاد داریم و این اپلیکیشن نمیفهمید که چقدر اسپیس با تکست فیلد بگیره و چقدر اسپیس با بتن بگیره و حالا فقط بتن که است همونقدر سایزی که بتن باید بگیره مورا میگیره و باقی ماندهشه تمامش تکست فیلد بر ما اکسپاند شده و تمام اسپیس بر ما گرفته. خب حالا در پایین رو میریم، یک سایز باکس مندازیم اول، هایتش میتیم 10 و بعد از این یک لیست ویو دات بیلدر جور میکنیم و ایش کنترل سپیس میزنیم، در قسمت انتر میکنیم و قبل از این تیم کاونتش میتیم to do list dot length و داخل از این اول یک ویریبل میسازیم final to do مساوی به to do list of index. ای هر والیوی که داخل لیست است یک بر ما داخل از این ویریبل استور میکنه. بعدش ریتورن میکنیم return کارد هم یک ویجت است که برای ما کارد میسازه مثل کانتینر و میتیم لیست تایل این قبلا ما دیده بودیم. داخل از این میتیم تایتل تکست to do. حالا هر آیتم لیست ما داخل از این to do استور است، فقط امیر گرفته و تایتلش میتیم تایتل. نامی کی را پاس میکنیم که تایتل است و والیوش برای ما داخل تکست ظاهر میشه و اینجا همچنان برایش استایل میتیم style text style و decoration نشته میکنیم. خب اینجا فقط دکوریشن از این تکست ما را چینج میکنیم. اگر تاسک کمپلیت می باشه در سرش یک خط میکشیم، اگر نمی باشه با دیفالت هیچ دکوریشن نمیتیم. و پیش از تایتل همچنان در لیست تایل ما یک فیچر داشتیم به نام لیدینگ که را ما قبلا دیده بودیم. اینجا یک چک باکس جور میکنیم، چک باکس والیوش میتیم to do of completed. آن چیزش فقط همین متد را که در بالا جور کردیم ایندکس رو برش پاس میکنیم و زمانی که ما بالا ازی پرس میکنیم ای چنج میکنه برای ما تاسک کمپلیت یا incomplete. و داخل لیست تایل همچنان یک بتن دیگه میسازیم به خاطر ریموو تاسک که داخل لیست تایل خواهیم بتن پرتیم او را به نام تریلینگ میگه. جور میکنیم یک آیکون بتن آن پرس آیکونش icons.delete و colors.red آن پرس شه همچنان پاس میکنیم delete task. خب این را اگر سیو کنیم و میبینیم که باز هم ما ارور has size گرفتیم. این قسمت list view dot builder همچنان باید ما با expanded widget رپ کنیم. و یک چیز دیگر همچنان اگر ما در لیست ویو خود کدام آیتم نمی داشته باشیم یا اولین بار اپلیکیشن رن میکنیم باید در یوزر تکست نشان بدیم که هیچ آیتم در لیست ما نیست. او خاطر قسمت یک if condition مندازیم to do list dot is empty no task else list view. حالا اگر سیو میکنیم میریم در اپلیکیشن میبینیم که اینجا نشان میده no task yet و میتونیم در قسمت shopping یک تاسک اد کنیم و اگر ای را اد میزنیم میبینیم که هیچ تغییری نمیاد به خاطر که ما آن پرس ازی بتن امپلیمنت نکردیم. آن پرس ازی فقط همی اد تاسک کال میکنیم و همچنان در تکست فیلد خود زمانی که ما انتر پرس میکنیم بدون از اینکه ای بتن پرس کنیم در قسمت انتر پرس میکنیم
یا از کیبورد موبایل خود امو انتر پرس میکنیم. دو زمان همچنان ما میخوایم اد تاسک شوه. به خاطر از او یک متد داریم در تکست فیلد به نام آن سابمیتد و دو میتونیم امی فالس متد اد تاسک کال کنیم. حالا اگر از سیو میکنیم و میریم در اپلیکیشن خود، در قسمت ای بتن اگر پرس میکنیم آیتم دیجا اد میشه و ایره میتونیم چک کنیم که مارک از کامپلیت است و میبینیم که اما آیتم ما سرش خط کشیده شد و اگر ایره ان چک میکنیم که یعنی کامپلیت نشده، پس این خط از ما ریموو میشه و ما میتونیم دیگه تاسک همچنان اد کنیم. کلینینگ، واشینگ، ایتینگ. خب این تاسک های مختلف است که ما اینجا داریم، میتونیم ایشا کامپلیت کنیم، کامپلیت، و این تاسک مکمل میخوایم دیلیت کنیم. بر ما نشان میده تاسک دیلیتد، اما از اینجا ریموو نشد. خب مشکل از این است که ما گفتیم ریموو و ریموو که است ما باید مکمل چیزی که آیتم در لیست است امور را برش پاس کنیم. به جای ریموو ما نشته میکنیم ریموو اد. در ریموو اد ما فقط اینتیجر ایندکس میتیم و در مو ایندکس هر آیتمی که باشه امور ریموو میشه. حالا اگر سیو میکنیم و دوباره میریم در اپلیکیشن خود، اینا میزنیم دیلیت میشه. خب این بود یک اپلیکیشن ساده تو دو لیست و اگر در کدام مشکل می داشته باشین فقط کامنت کنین، ما براتون ریپلای میتونم و در ویدیوی بعدی یگان اپلیکیشن های مغلق‌تر از زیرا پیش میگیریم تا که همون استپ بای استپ یگان چیز نو جدید یاد بگیریم و در آخر بتونیم یک اپلیکیشن کارآمد و مفید بسازیم. خب تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.